دوستای عزیز، سلام و احترامات تقدیم. امیدوار هستم که همگیتان خوب و جور و صحتمند باشین. من امروز خواستم که یک سالاد بسیار مزه‌دار و بسیار سیر براتون تیار کنم که من خودم زیاد خوش دارم و زیاد استفاده میکنم. این یک سالاد بلغور است که اکثریت دوستا میفهمن. اصلا یک سالاد عربی است. ببینید من پاکتش براتون نشان میدم که معلوم شود که چی است. ببینید یک نوع گندم نشان میده. اینه من فقط یک گیلاس پر میگیرم، مندازم داخل کاسه. داخل کاسه مندازم. بعد از او آب را که ما جوش کردیم، آب جوش مندازم سرش. شور میتمش. بعد از او صافش میکنم از یک صافه. صاف میکنم شسته شود، پاک شود. بعد از او پس داخل کاسه مندازمش. بعد از او بازم آب مندازم، آب جوش. خب آبش هم میبینیم که آبش باید است که نه زیاد باشه نه کم، فقط یک 2 سانتی از خودش بلندتر باشه. 2 سانتی بلندتر باشه. بعد از اون من این سرش قایم میکنم. میمونم برای مدت 2 ساعت که نرم شوه و تمام آب خود جذب کنه. دیگه اجازه نیست که آب داشته باشه و یا به حساب اوچلق باشه. باید آبش خوب صاف شده باشه. بعد از 2 ساعت من چون پیش از پیش ترک کرده بودم، بعد از 2 ساعت یک چیز به دست میایه. بعد از 2 ساعت ببینین این رقم آب خود خشک کرده. ببینین آب نداره و نرم است، بسیار خوب شده. بعد از او ما برای یک سس تیار میکنیم. کاغذ بگیرم. خب ما اینال برش یک سس تیار میکنیم که سسش از یک دانه لیمو، یک دانه لیموست. لیمو باشه یا سیترون باشه پروا نداره. حتی اگر لیمو یا سیترون نداشتین میتونین از سیترون مایعی که در بین بوتلاست میتونین از اون استفاده کنین. هیچ کدام گپ نیست. مقصد از ترشی است که باید از ترش باشه. خب هنال ما شما اولیف اولی داریم که فقط یک قاشق نانخوری وری برش اولیف مندازیم. خب ببینین اولیف انداختیم داخلش. بعد از او سنبال مندازیم داخلش. سنبال کسایی که تند خوش داره، اما اگر کسی تند خوش نداره میتونه که هیچ نپرسه. یک 30 گرم وری سنبال بندازیم داخلش.
بعد از او یک 35 گرم واری رب مرچ دلمه‌ای سرخ او رو داخلش مندازیم. و بعد از اون مرچ سیاه یک 15 گرم واری مرچ سیاه داخلش مندازیم. خب نمک مندازیم به قدر ضرورت، هر کس برابر مزه دان خود. یک 15 گرم واری مندازیم. بعد از اون ما شما رب انار داریم. ببینید در این بوتل است رب انار داریم که از رب انار ما تقریبا یک 50 گرم واری رب انار داخلش مندازیم. رب انار شد، سرش رو بسته میکنم. بعد از او هم از زیر ما مخلوط میکنیم که خوب مخلوط شود و یک رنگ بسیار خوبش بگیره. ببینید یک رنگ بسیار مقبول و خوبش به خود گرفته. ببینید سس ما تیار شد که بسیار یک سس مزه‌دار و بسیار یک رنگ خوبش پیدا کرد. این حال ما بلغور خود داخل کاسه مندازیم. ببینید اصلا آب نداره. فکرتان باشه که بسیار زیاد میشه، یک گیلاس شکر پرتین بسیار زیاد میشه. حالا دیگه مواد و اینا مبروش میایه. آخرش نمیندازم که کدام قطره آب نداشته باشه. میشه پس میمونیم. خب اینال ما سوس امروش سوسی که جور کردیم سوس داخلش مندازیم. کل سوسش میگیریم چون بسیار مزه‌دار است. خب آلی را خوب مخلوط میکنیم. مخلوط میکنیم تا یک رنگ بسیار خوبش بکشه. و کلش یک رنگ شده. ببینید این کلش یک رنگ شده و بسیار خوب نرم شده. نگفته نمونه که باید نه نرم باشه و نه سخت، که اگه بسیار نرم مثل شعله واری شد باز وقت ایش اصلا مزه نمیتم و کیفیت خودم از دست میدم. خب حال نوبت ترکاری رسید دیگه. نگفته نمونه قسمی که میبینین مواد مورد ضرورت ما و شما که بعد از بلغور و بعد از سوسش گشنیز تازه است، بانجان رومیز، نانای خشک، نانای تازه است، پیتر سیلیسته و پیاز است. و نگفته نمونه که باید است که قوام یک ذره داخلش قوام پرتیم. یک دانه قاور ما نصف میکنیم.
نصف کاهو بس میکنه. کاهو را با آب یخ خوش میکنیم. ببینید نصف کاهو بس است. ما اول کاهو را میده میکنیم. کاهو باید بسیار خود میده شود. ببینید کاهو را ما داخل کاسه مندازیم. وقتی ما که سرد شده او را پاک میکنیم. بعد از او بانجان رومی رو میگیریم. ببینید داخلش را پاک میکنیم و داخلش مغزش بس میکنیم، به خاطر که نمیخوایم که سلات ما تر بیایه. به اون خاطر داخلش بس میکنیم. از ایشم از دیگرم و خازیرم پس میکنیم داخلش هر چهارش. خب ببینیم حالا ما اینا را توته میکنیم. تقریبا خورد توتیش میکنیم. اینال ما بانجانم داخل کاسه مندازیم. تومات ببینید. خب بسیار خوب. تخته خود خشک میکنیم برای مواد دیگه. خب حالا ما شما پیاز داریم که پیاز هم نافتن همانه که پیاز سرخ بسیار مزه‌دار است و بسیار مزه‌دار است و سلات به حد مزه‌دار میکنه. اصلا کسایی که پیاز خوش داره، اما کسایی که پیاز دوست نداره میتونه که پیاز نپرته داخلش. شما میتونین به جای پیاز میتونین نوش پیاز پرتین، میتونین پیاز سفید پرتین، اما پیاز سرخ پیاز سلات است و بسیار پیاز مزه‌دار است. ما اینال همی پیاز نگینه‌ای را ایرام داخلش بندازیم. داخلش انداختیم. خب بعد از اون ما اینجا گشنیز داریم. گشنیز تازه داریم که ایرام
توته میکنیم، کلان نه کلان و نه خرد. ببینید گشنیج هم داخلش انداختیم. بعد از اون پترسیل داریم. شما کده و همچنان نعنا داریم، نعنای تازه. توته میکنیم نعنا رو و نعنا بسیار مزه خوبم داره و بوی بسیار خوبش هم برش میته. ببینین ایرم داخلش بندازیم دیگه. تقریبا تمام مواد را ما داخل ازی انداختیم. اینال ایره ما شور میتیم امرای امی چی میگن پنجه کلانه که ما دارم همرایزی شور میتیمش که کلگیش گت شوه و بسیار رنگ مزدار ما خوب شام میکشه و یک مزدار هم میکشه. بسیار باید است که گت شوه همراه بلغور و همراه کاهو و همراه همه چیز. بسیار نافته نمونه که بسیار سیز و برای رژیم، کسایی که رژیم میگیره، کسایی که میخواه وزن خود کم کنه، این خودش یک غذای مکمل است. وقتی که آدم بخوره دیگه اصلا دیگه آدم میل و غذا نمی داشته باشه. خب این ما گت کردیم، بسیار خوب گت شد. شوی خودم یک ذره جمع کنیم. و این حال وقت آخر ما یک کمک اولیوی مندازیم بالایش یک کمه. بعد از او به ظرفی که ما داریم فاینال به ظرفی که ما داریم به این ظرف ما ایره تزیین میکنیم. خب یک ذریش میکشیم داخل ازی مندازیم. ببینید چقدر رنگ خوبش کشیده. و چقدر مزه‌دار و خوبش معلوم میشه. گفتم براتون که بسیار زیاد میشه، هر وقتی که جور میکنین کم جور کنین چون خودش خدایی موادش زیادتر میشه، زیاد وعی داره. گفتیم شما لیمو هم همراهش توته میکنیم. روش میمانیم دیگه. میبینید همتر یک چیز آمد. خدا کنه که خوشتان آمده باشه و خدا کنه که مزه تان بده دیگه. به نام سلات بلغور. نوش جانتان.